درس هفتم از کتاب English Vocabulary in Use از انتشارات کمبریج. Feelings، احساسات. Love، like and hate. عشق، دوست داشتن و نفرت. همونطور که در خط بالا میبینید یک تصویر خندون سمت چپ و یک تصویر گریون سمت راست. در زیر تصویر خندون love با 2 تا به علاوه 2 تا مثبت گرفته، یعنی نهایت و سرحد دوست داشتن و محبت، و like فقط 1 دونه مثبت گرفته، یعنی فقط دوست داشتن. dislike 1 بار منفی داره و hate یا تنفر بار منفی خیلی زیادی داره. سعی کنید از hate استفاده نکنید در محاوره هاتون و از love هم بیجا استفاده نکنید، چون love معنی عشق و محبت داره، اما خب نباید هر جایی از این کلمه استفاده کرد. I love my family and my best friend. من عاشق خانواده و بهترین دوستمم. I like my job. من شغلمو دوست دارم. I don't like horror films. من فیلم‌های وحشتناک رو دوست ندارم. I hate spiders. من از عنکبوت‌ها متنفرم. Happy، شاد. sad، ناراحت. angry، عصبانی. upset، غمگین. cold، سرد. hot، گرم. thirsty، تشنه. hungry، گرسنه. well، خوب، سرحال. ill، مریض. tired، خسته. surprised، شگفت زده، متعجب. common mistakes، اشتباهات رایج. I'm very happy about your news. من از اخباری که از تو در واقع انگار شنیدم خیلی خوشحال شدم. نباید بگید I'm very happy for your news. نباید بگید برای اخبار تو خیلی خوشحال شدم. But you did very well in your exam. I'm very happy for you. اما در این حالت میتونید بگید امتحانت رو خیلی خوب انجام دادی. من برای تو خیلی خوشحالم. Prefer، hope and want. ترجیح دادن، امیدوار بودن و خواستن. I prefer coffee to tea. من قهوه رو به چای ترجیح میدم که معادل اینه I like coffee more than I like tea. من قهوه رو بیشتر از چای دوست دارم. I hope to do well in my exam. من اینجا رو عمدن دارم اشاره میکنم، اینا نکات مهم گرامری هم هستش. I hope to do. وقتی که بعد از hope یک verb میاد باید از to استفاده کنید بینشون. I hope to do well in my exam. من امیدوارم که اگزمم رو خوب انجام بدم، اون امتحانمو. I hope or that my friend does well in his exam. اینجا در واقع بعد از hope my friend اومده. my friend اینجا یک subject و یک noun. یک noun احتیاجی دیگه به to نداره. I hope my friend does well in his exam. یا I hope that my friend، من امیدوارم که دوستم امتحانش رو خوب انجام بده. I want a new car. یا مؤدبانش اینه که بگید I would like a new car. ببینید اگر در فروشگاهی میرید، در جایی میرید یا از کسی چیزی میخواید، وقتی میگید I want فلان چیز، مثل اینه که بگید مغرورانه و خیلی بعضی وقتا بی‌ادبانه بگید که من فلان چیز رو میخوام.
خیلی دستوریه، خیلی از بالا به پایین گفتنه. ولی اگه در رستوران و در جاهایی مثل فروشگاه ها خیلی مؤدبانه بخواید بگید، درستش اینه که بگید I would like. من دوست دارم داشته باشم، دوست دارم که یه همچین چیزی بخوام، میگید I would like a new car. یا مثلا میخواید برید توی یک رستوران، میخواید بگید که من فلان غذا رو میخوام، باید بگید I would like فلان چیز، نه بگید I want. در صورتی شما میخواید، اما باید بگید I would like. من میخوام داشته باشم. I want to buy a new car. اینجا یک verb اومده بعد از want، پس یه دونه to لازم داره. اما برای a new car چون یک noun هست، اونجا دیگه to احتیاج نداشت. I want to buy a new car. من لازم دارم، میخوام که یک ماشین بخرم. خریدن یک ماشین رو احتیاج دارم. Note: I want my brother to buy a new car. اینجا باید در واقع یه نوت داره به شما میگه که I want my mother to buy a new car. اینجا هم در واقع داره میگه که من از مادرم میخوام که یه ماشین نو بخره. باز هم اینجا اشاره اصلی، هدف این جمله to buy، این verb این جمله است. در common mistakes یا اشتباهات رایج نوشته شده که I want you to help me. من از تو میخوام که منو کمک کنی. نباید بگید I want that you help me. نباید بگید که ازت میخوام که تو به من کمک کنی. در واقع انگار شبیه همون جمله است، اما دیگه احتیاجی به that نداره. I want you to help me. Expressions. اصطلاحات. Do you like football? فوتبال دوست داری؟ Yes, I really like football. Or I really like it. میگه بله من واقعا فوتبال دوست دارم، من حقیقتا فوتبال دوست دارم، یا من واقعا اونو دوست دارم. Like it. No, I don't like it very much. نه من خیلی دوستش ندارم. A. How's your grandfather? B گفته He's very well, thanks. اون خیلی خوبه، ممنونم. And how about your grandmother? و مادر بزرگت چطور؟ درباره اون چطور؟ B گفته She's a bit tired یا She's a little tired. میگه اون یک کوچولو خسته است یا یک کم خسته است. خب در common mistakes نوشته شده که نباید بگید I very like football یا I very like it، یا نباید بگید I like very much football یا I like very much it. همه اینها غلطه. چرا؟ چون اگر میخواید که یک لایک رو خیلی تقویت کنید، خیلی تشدیدش کنید، خیلی بهش تاکید کنید، فقط باید از really قبلش استفاده کنید یا very much رو بعد از اون object یا بعد از مفعول جمله قرار بدید. امیدوارم از این درس خوشتون اومده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.